با 4 قاشق غله مقوی بهترین غذا رو میتونی درست کنی. میگی نه؟ نگاه کن. 1 قاشق دال عدس، 1 قاشق عدس، 1 قاشق برنج و 1 قاشق بلغور جو رو بشورید و داخل قابلمه بریزید. مقداری آب جوش بریزید و بذارید پخته بشه. بعد پخت 1 پیمانه نخود پخته شده و 3 پیمانه آب مرغ بریزید و نیم ساعت زمان بدید. یه دونه تخم مرغ رو بزنید. یه لیوان ماست، کمی نمک و فلفل سیاه بریزید و مخلوط کنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. کمی از آش رو باهاش مخلوط کنید تا مواد همدما بشه. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه. توی کامنت ها برامون بنویسید که چه غذایی رو دوست دارید آموزش بدین. سپس داخل قابلمه بریزید. داخل تاب روغن بریزید و 1 دونه پیاز رو تفت بدید. یه قاشق نعناع خشک و 1 قاشق پاپریکا بریزید. و به قابلمه اضافه کنید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. بعد 15 دقیقه آش خوشمزه ما آماده است. داخل ظرف سرو بریزید و با جعفری تزیین کنید. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.